سلام دوستی عزیز، باز خوش آمدید به یک ویدیو نه. دوستا امروز گپ میزنیم درباره بایننس فیوچر تریدینگ. داخلی فیوچر تریدینگ دوستا ما شما استاپ لاس چه رقم لگنده میتونیم، تک پروفیت چه رقم لگنده میتونیم و از او چیزی ما شما فایده گرفته میتونیم. دوستا ویدیو را تا آخر تماشا کنید. چند ویدیو جور کرده بودم در بخاطر سپورت تریدینگ. شاید ویدیو را شما دیده باشین دوستا که داخل سپورت تریدینگ استاپ لاس چرا میگه. چند ویدیو جور کرده هستم، او ویدیو را شما دیده میتونین دوستا. لیمیت، درباره لیمیت هم گفتم، مارکت و استاپ لیمیت و تریلینگ استاپ لاس و او سی او. این خیلی مهم ویدیو است دوستا. کسایی که اگر در بایننس ناو جوین کرده، بایننس طریقش اگر نمیفهمه، این ویدیو برای شما خیلی زیاد مفید است دوستا. ویدیو را تا آخر تماشا کنید. اگر کسایی که چنل را سابسکرایب نکردن دوستا، چنل لازم سابسکرایب کنید و زنگوله را هم بزنید تا که روزانه آپدیت پول دیجیتال کریپتو کرنسی در شما برسه دوستا. ما هر شب به وقت افغانستان 8 بجه الی 8:30 بجه لایف میایم و لایف اسکلپینگ میکنیم و لایف تریدینگ میکنیم. داخل او شما پارتیسیپیت گرفته میتونین، شامل شده میتونین. کدام فیس نیست، هیچ چیزی نیست بچه ها. ما خودم که ترید میگیرم، امو ترید شما هم گرفته میتونین دوستا. هیچ کدام فیس نداره، رایگان است. هیچ کدام فیس مثل از شما کسی نمیگیره دوستا. ویدیو را اسکیپ نکنید، تا آخر تماشا کنید. امروز گپ میزنیم درباره فیوچر تریدینگ. داخل فیوچر تریدینگ وقتی که ما آردر میلگانیم، داخل او استاپ لاس خود چه رقم لگانده میتونیم و فایده خود چه رقم لگانده میتونیم. دوستا ویدیو را اسکیپ نکنید. خب در این قسمت دوستا دیده میتونین در بایننس اکانت شکل کردین. هوم است، مارکت است، ترید است و در اینجا فیوچر است دوستا. در فیوچر کلیک میکنین دوستا. وقتی که در فیوچر کلیک کردین، داخل ای در ترتیب در شما معلوم میشه. ما فعلا اتریوم یا اس دی تی را گرفتم و داخلی چند چیزا است دوستا. در اینجا دیده میتونین یکی آیسولیتد است، در این قسمت یکی آیسولیتد است، یکی در اینجا اکس است، این لیوریج است، فهمیدین؟ و در اینجا است بای و در قسمت است سیل دوستا. داخلی ما مثلا یک ترید گرفتگی است، ما میخوایم به شما استاپ لاس و تک پروفیت لگاندن به شما یاد بدم دوستا. در این ویدیو فقط هم دو چیزی را یاد میگیریم. ویدیو را اسکیپ نکنید. در ترید شما دیده میتونید دوستا، در اینجا سه چیز است. یکی ادجست لیوریج است و استاپ پروفیت اند لاس است و کلوز پوزیشن است. وقتی که ما شما اگر بخوایم استاپ لاس و تک پروفیت بلگانیم، فقط استاپ پروفیت اند لاس کلیک میکنیم بچه ها. در این قسمت میریم. ترید ما چالان است فعلا دیگه. ترید ما بند نیست فعلا. اگر ما در اتریوم شارت کرده بودم، فعلا ترید ما چالان است. وقتی که اگر تریدتون اگر چالان شد، در این قسمت شما وقتی که کلیک کردین، در این قسمت دوستا یک جا به نام تی پی اس ال است و پوزیشن تی پی اس ال است. این چی معنا داره؟ و در اینجا تریگر پرایز است و پرایز در اینجا نوشته است، مارکت پرایز نوشته است. و داخلی یک ترمومتر واری است، 25%، 50%، 75%، 100%. اینا چیست؟ ای درباره کلیگش گپ میزنیم دوستا. مثلا من میخوایم که یک 50% کوین خودم 50% کوین خودم ما سودا کنم. فعلا اتریوم قیمتش میبینیم، فعلا 1544 قیمتش است. ما میخوایم اگر اتریوم و 1540 بیایه، باید از ما سودا شوه. داخل ای تی پی اس ال، داخل تی پی اس ال فقط ما در اینجا تریگر پرایز نوشته میکنم 1540. در این قسمت باز چند فیصد شه، 25% شه، 50% شه، یا 75% شه، یا که 100% شه. من میگم 50% ش در 1540 سودا شوه. فقط کنفرم میزنم دوستا. این آردر لگید. در اینجا دیده میتونین در اوپن آردر دم شو میکنه. اینجا در اوپن آردر نوشته است، داخلی او شو میکنه که تو یک مثلا در اینجا دیده میتونین دوستا. وقتی که اگر اتریوم در 1540 آمد، اتومات از ما در اینجا سودا میشه دوستا. خب این شد تک پروفیت، یعنی 100% شم مونده میتونین و 50% شم مونده میتونین. حالا ما میخوایم که استاپ لاس بلگانیم. در استاپ لاس چه رقم لگانده میتونیم؟ دوباره داخل استاپ پروفیت اند لاس داخلی کلیک میکنیم و در کلیک کردیم. در اینجا پوزیشن تی پی اس ال نوشته است. اول خود در کلیک کردیم، حالا ما در کلیک میکنیم. وقتی که دوستا در کلیک کردین، در پوزیشن تی پی اس ال کلیک کردین، در اینجا تک پروفیت نوشته است.
تک پروفیت مطلب چی است که ما میخوایم که 1540 در 1540 که از کلی ترید ما کلوز شوه باید. فهمیدین؟ در اینجا نوشته میکنم ما تک پروفیت مکمل دیگه 100% باید کلی سودا شده 50 در 1540. و در اینجا استاپ لاس نوشته است دوستا. استاپ لاس اتریوم در 1556 انتری گرفته بودم. من میخوایم مالی 1546 دلار قیمتش هسته. من میگم واپس اگر در 1556 دلار اگر دوباره اتریوم بروه از ما باید بند شوه. فهمیدین؟ یا که $1 بالا میمونه 57 میمونم. اگر در اینجا دوستا فایده و نقص هم نشان میده. اگر در اینجا 1540 ما وقتی که قیمتش نوشته کردم اتومات در اینجا فایده مرا نشان داد 4.51 سنت به دلار فایده میشه اگر در اتریوم به 1540 بروه. و اگر مثلا دوباره بالا بروه در 1557 بروه ما 1556.96 سنت ما انتری گرفته گیسم. 1557 ما استاپ لاس لگاندم. در اینجا نقص مرا نشان میده. باز در این قسمت نقص نشان میده که فعلا اگر در این قسمت شما استاپ لاس می لگانین چقدر نقصان میکنین. این چیزا را نشان میده بچه‌ها. فقط دوستا استاپ لاس تک پروفیت که لگاندین شما خلاص هستین. وقتی که اگر شما خوام بکنی اگر موبایلتان در جیبتان باشه موبایل اگر نبینینم اتومات اگر در بالا رفت استاپ لاس هیت میکنه خودش ترید کلوز میشه بند میشه. و اگر زیر آمد در 1540 که ما تک پروفیت لگاندیم اگر در 1540 دلار اگر قیمت اتریوم آمد اتومات او خودش بند میشه یعنی در اونجا کلوز میشه. از ما چقدر که فایده داده باشه فایده کرده باشه در والتمون میایه فایده من. امیدوارم که امروز ویدیو خوشتون آمده باشه دوستا. اگر خوشتون آمده باشه یک لایک بزنین دوستا. کسایی که چینل سابسکرایب نکرده چینل لازم سابسکرایب کنید. اگر کدام سوالی دارین در کامنت لازم نوشته کنید دوستا. اگر کسایی که میخواد لایف تریدینگ کنه با همراه ما هر شب به وقت افغانستان 8 بجه از 8 بجه گرفته تا 8 نیم بجه میتونن که با همراه ما ترید کنن. خب اگر کسایی که در بایننس اکانت جور کرده تالی اگر خب شما میتونین از دسکریپشن لینکی بایننس بگیرین. در اونجا شما اکانت خود جور کرده میتونین حسابی خود جور کرده میتونین بایننس اکانت جور کنین ببینین خوب یک معلومات بکنین بعد از اون داخلی کریپتو بیاین دوستان. تشکر یک جهان خداحافظ.